اسلندریک چند زاویه 30 درجه. این مقداری درکش سخت برای آدم متوجه بشه که چجوری با این دکل 30 درجه میشه کار کرد. اینم ریکولور دقیقا همه چی کج. اینم دقیقا تیبل 30 درجه. اینم شرایط آچار زدن بچه ها دقیقا به صورت مبرر. یه لوله به وسیله این جک جلو برده میشه و قرار داده میشه داخل بچه مسئول. جان به کربان دار باز میکنه. وسیله جکی دیگه بوده جلو برده میشه. استیپینگ آف الیویتور و ترانسفر پایپ توسط ایشون اداره میشه. این لوله حرکت میکنه و داخل فیلترها قرار میده. و دوباره پیکاپ الیویتور به وسیله ترانسفر پایپ سمت دکل هدایت میشه. این هم نحوه قرار گرفتن لوله در الیویتور و خطی شدن. این هم حفار محترم آقای سلطانی. خب این هم نمایی از بالای دکل. این هم دکلمان یه باف میداره سمت فکر افتها و سمت دکل تقریبا یه فاصله 10 متری. کربان الیویتور رو آزاد میکنه. به وسیله این جک جلو هدایت میشه و به وسیله این پیکاپ الیویتور این لوله هدایت میشه به سمت پیکاپ. و این دکلمانمون بخاطر یه تریپ باید این راه روی 10 متری رو کیبل رو برگرده. با تشکر محمد پور هستم. خبر